بسیاری از جوانان و هموطنان عزیزی ما بر این باورند که باید با عمل پرداخت تا اینکه به هدف و آرزوهایشان دست پیدا کنند. اما در بسیاری صورت ما اشتباه میکنیم که ما دو نمودی اندیشه داریم: اندیشه سالم و اندیشه ضعیف و یا اندیشه منفی. دستگاه عامل و یا یگانه وسیله‌ای که میتواند ما را اندیشه من را مثل آب زلال پاک به آلایش نگه دارد بدون شک این کتاب است. ما نباید فراموش کنیم که تمام کشورهای پیشرفته از دریچه کتاب و دانش به واسطه عمل آمدند. به همین خاطر شرکتشون، کارخانهشون، مثلا همه اون چیزی که دارند دیر دوام میکند، یعنی دوام مییابد، 20 ساله ها و 30 ساله ها و 100 ساله ها عمر میبینند. و بسیاری از عزیزانی که ما آنها رو میشناسیم دکان را باز میکنند و سال نگذشته در آن را محکم میکنند، در حالی که میگویند باز کردن دکان هنر نیست، محکم نکردن در آن هنر است. پیش از همه به همین کار رجوع کردن، رو آوردن و ما تنها اندیشه سالم و اندیشه کار آمد ضرور است. مرکز خیرات طور همیشه میداند به ترجمه و نشر کتاب ها مشغول است و ما سیرخوانندترین کتاب های امروز جهان را در چند هفته آخر به نشر رسانیدیم و یکی از این کتاب ها از وینسنت پیل با نام قدرت مثبت اندیشی است. به خاطر در این کتاب خیلی دلیل، فکت و رقم های جالب آخرینه که انستیتوت های بزرگ جهانی تحقیق و پژوهش کردن و با یک خلاصه دقیق آمدن. در این کتاب مؤلف آنها را درج کرده و پیش روی ما خوانندگان قرار داده است. هدف پیل در این کتاب چیست؟ ما پیش از آن که به هر گونه کاری که اقدام میکنیم باید اول مثبت نگر، مثبت اندیش و اندیشه سالم داشته باشیم. به همین خاطر است که انسان هایی که اندیشه خراب دارند هیچ وقت، شاید خیلی دیر، خیلی با غلط و خیزهای زیاد میتوانند که هدف خود را عملی سازند. پس ما را ضرور است که اول اندیشه، بینش و دیدی خودمان را مثبت کنیم، نه هوایی و نه حتی شنیده، بلکه خودمان این مثبت نگری ها و مثبت اندیشی ها را در وجود خودمان هضم کنیم تا اینکه توانیم هم به خودمان مثبت نگر باشیم، مثبت ببینیم و هم به نزدیکان و اطرافیان خودمان اندیشه های خوب و به مثال ما میتوانیم، ما امکانیت داریم، ما اقتدار داریم و به این گونه مثال ها خیلی مفصل، واضح و روشن در این کتاب درج شدند. من فکر میکنم که خواندن این کتاب خیلی برای شما کمک میکند تا اینکه اندیشه های خرابی آور و خراب کننده که شما را برای موفقیت و رشدتان باز می‌دارند، آنها را از جهان بینی خود دور کنید و اندیشه های ناب و زیبا را پرورش دهید. و همچنین عزیزان، شما به نام راندا برن شاید آشنایی داشته باشید، چون ما چند وقت پیش نخستین کتاب او که با زبان روسی سیکرت و با زبان تاجیکی ما آن را راز ترجمه کردیم و نشر کردیم و همچنین شکل اودیویی این کتاب در یوتیوب کانال خیرات هست، میتوانید از آن استفاده برید. و همچنین یک کتاب دیگری او با نام قدرت و یک کتاب دیگری او با نام معجزه شکرگزاری. یعنی ما از راندا برن 3 کتابی او را با زبان تاجیکی نشر کردیم و این روز پیش روی شما عزیزان قرار دارد. خب این 2 کتاب راندا برن درباره چی است؟ قدرت به ما و شما می‌آموزاند که یک انسان که او را ما اشرف مخلوقات میگوییم، انسانی که اینقدر اقتدار دارد، اینقدر قدرت دارد و بسیاری هایی که نمیدونند که انسان از چه قدرت های
بهره‌مند هست، این کتاب به آنها کمک میکنه تا اینکه قدرت‌های خود را دریابند و قوه باطنی خود ایمان داشته باشند و به خاطر آن توانایی‌هایی که در وجود یک انسان که مثلا کوه را میتواند هموار کند، اما با بسیار واژه‌های خراب کننده به مانندی نمی‌شود، نمی‌توانم، قدرت ندارم و امثال این، پاسخ میگوید که بسیاری از متفکران و روشنفکران سطح جهانی این کتاب را بسیار بهای بلند دادند. ما هم محض به همین خاطر این کتاب را به زبان تاجیکی ترجمه کردیم و معجزه شکرگزاری این است که ما به آنچه که داریم چگونه باید شکرگزار باشیم، چگونه از قانون جذب استفاده کنیم، چگونه قانون‌های مثبت نگری و مثبت اندیشی و یعنی هر 3 کتابی که من در دست دارم و این 3 کتاب آخرینی که ما منتشر کردیم، این 3 کتاب برای آن نفرانی هست که واقعا میخواهند رشد کنند، کمال یابند. و در کتاب قدرت راند برن به ما طول 28 روز کار میگیرد و پیشنهادهای عملی، موضوعهای عملی دارد که ما همه روزه باید از آنها پیروی کنیم، عملی کنیم و تا اینکه در یک مدت کوتاه و یک فرصت کوتاهی که ما در این حیات داریم، به خاطر که ما یک بار زندگی میکنیم، یک بار به این دنیا آمده ایم، تا اینکه شاد زندگی کنیم، تا اینکه بازیافت‌های خوب کنیم، تا اینکه معنی زندگی رو درک کنیم و به حیات معنی بخشیم و برای دادرکان و خواهران خود چی میراثی میتوانیم گذاشتن، چی تأثیری میتوانیم گذاشتن. و این کتاب ها هستند که کشورهای پیشرفته دنیا را ساختن و خوانندگان همین کتاب های هستند که دیگر کشورها را ساختن. پس ای هموطنی عزیز، پس ای همراهی دائمی ما را میبینی این لحظه ها، فراموش نکنیم که محض همین کتاب ها هستند که جوانانی با سعادت بسیاری از کشورهای پیشرفته را ساختند. پس من و تو هم می توانیم که یک دل شده این گونه کتاب‌های خوب را مطالعه کنیم برای سرسبزی، برای پیشرفت و برای رشد این کشور محبوب تاجیکستان عزیز سهم خود را گذاریم. خب عزیزان، البته سخن زیاد است و وقتی پرقیمت شما را نمیگیرم. در نوارهای آینده موضوعهای جالب را باور دارم که پیش روی شما عزیزان میگردانیم. پس با خیرات بمانید تا بهترین ها را بخوانید. ما برای شما قول میدهیم که کتاب‌های خوب و نوارهای خوب را پیشکش میگردانیم. سعادتمند و سربلند.